امروز منتظر پدرت نمیمونی؟ نه. اما لطیف گوشی ما جواب میدین؟ باشه. الو؟ از وقتی با مهوش شروع به حرف زدن کردم روز 5 بهش گفتم با هم ازدواج میکنی؟ اگه الان این حرفو به یه زن دیگه بزنم حس میکنم جمله خاصی دیگه نیست. بفرمایید سمبوسه. من که خیلی خوردم. خب برای همین اگه دوباره اومدم و همچین حرفی بهتون زدم زیاد جدی نگی، برای اینکه روحام خیلی شما رو دوست داره. خدا رو شکر کنید سن قانونی نداره وگرنه ازتون خواستگاری میکنم. ممکنه اصرار کنه و من دوباره بیام. خب آره دیگه با خودم میارمش. جلوی اون بهتون میگم با من ازدواج میکنی، شما هم میگید نه اصلا. شما ردم. دیگه من برم. چی؟ پاشم برم دیگه. باشه. تشکر. من انجامش میدم. ممنونم. من تشکر. خدا نگهدار. خدا حافظ. خدا نگهدار. یه لحظه. اگه روحامم اصرار کرد نیاد اینجا این حرف رو بزنید. حالا اگرم اومدید ازم درخواست ازدواج نکنید، چون از کجا معلوم که قبول نکردم.